السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند مردان عزیز مهربان، خب در جمعه گذشتگی درباره بخصوص سه قبیله یهودی که در زمان پیغمبر خدا علیه السلام در مدینه منوره زندگی میکردند به نام بنو قینقاع و بنو نضیر و بنی قریظه صحبت کنیم، اما وقت نشد. امروز انشاءالله ادامه میدیم. چقدر که ما شما بدونیم که این بنی اسرائیل یهودی‌ها پیدایشون از زمان حضرت یعقوب علیه السلام هستند، فرزندان یعقوب علیه السلام هستند. بنی اسرائیل که خداوند در کلام پاکش یاد میکند این یهودی‌ها را، بنی اسرائیل را، یعنی فرزندان یعقوب علیه السلام. یعقوب یعنی اسرائیل نام حضرت یعقوب علیه السلام است. اسرائیل به معنی عبد، ایل به معنی الله، یعنی اسرائیل همون عربی عبدالله میشه. اسرائیل، اسرائیل همه اینا یعنی که آخرش ایل الله هستند. یهودی از اون سرچشمه گرفتن پیدا شدن. در روزهای اول نخستین در کنعان زندگی میکردن. بعد از اون که با گذشت زمان حضرت یوسف علیه السلام در مصر میغلطد، عزیز مصر میشوند، با برادرش ملاقات میکنن. اون قضیه مشهوره که همه شما میدونیم، من سرسری صحبت میکنم. برای برادرش ملاقات میکند، میفرماد که و اتونی به اهلکم اجمعین، شما برگردین روین با تمام اهل بیتان بیاین به سوی مصر. قرآن کلام پاک الله صحبت میکنه اولین بار این بنی اسرائیل یهود سرزمین مصر شدن در زمان یوسف علیه السلام. در بار اول اونجا زندگی کردن تا آنجا که مدت زمان گذشت. فرعون به دنیا آمد، فرعون پادشاه شد که فرعون دیگر این یهودیان را بسیار اذیت آزار میرسوند، شکنجه میداد، با بردگی به غلامی کشیده بود، عذاب سخت‌ترین میداد به بنی اسرائیل، به این پدر اجداد این یهودیانی اینکه امروزه موجود هستند. الله سبحانه و تعالی در سوره مبارکه بقره میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم. یعنی به بنی اسرائیل، به این یهودی‌ها یادآوری میدن که شما با یاد بیاره اون زمانی که بابا اجداد شما را ما از دست فرعون نجات دادم. اون فرمان که سخت‌ترین شکنجه را شما میداد، سخت‌ترین عذاب معجزات مکافات شما را میداد، تا اونجا که یذبحون ابناءکم، فرزندا پسرای شما که به دنیا تولد میشدن اونها را ذبح میکرد، میکشت، گردن میزد. و یستحیون نساءکم، و دختران شما را زنده باقی میگذاشت برای خدمت کردن انا فرعونی ها. یعنی الله سبحانه و تعالی همیشه به این قوم و ملت خوبی میکرد، نکی میکرد، اما اون در مقابلش این یهودی‌ها این بدی میکردن، کفر میکردن، ستم میکردن. الله خوبی میکرد و بدی میکرد، خداوند نعمت میداد بر اینها کفر نعمت میکردن. تا امروزه که ما و شما میبینیم در غزه، در فلسطین، کارهایی که این نسل اینها میکنن در اسرائیل، یعنی از فرعون دیده بالاتر میکنه. چون که فرعون دخترها را زنده میموند، زنها را دست نمیکرد، نمیکشت، اما امروز در غزه میبینیم که این همه را از بین میبره. برای هیچ کسی رحم نمیکنه، نه به زن، نه به مرد، نه به پیرمرد، به زن پیرسن، نه به خردها، نه به کودکها، همه قتل عام کیسه است. اما فرعون فقط پسرها را میکشت، از بین میبرد، اما اینا همه را میکشن. سپس الله سبحانه و تعالی لطف کرم کرد از پیغمبرش موسی بن عمران علیه السلام، پیغمبر فرستاد به سوی بنی اسرائیل تا اونها نجات از دست فرعونیان. موسی علیه السلام از الله سبحانه و تعالی درخواست کرد که یا الله، برادر من هارون با من شریک در این کار عظیم بزرگ، در این کار نبوت، با این دعوت تبلیغ که الله سبحانه و تعالی میفرماید که یادآوری میکند سوره بقره طه کن اذهب الى فرعون انه طغى. یعنی ای موسی برو سوی فرعون که اون فرعون طغیان کشی که سرکشی کرده است.
موسی علیه السلام میگه که انا از خدا درخواست کرد که انا برادر ما قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. زبان موسی علیه السلام یعنی که معیوب بود، گپ میزد، کند میخورد. خدا از خواست که اینا از بین ببره و هارون خطیش انا در این کار عظیم بزرگ شریک بنن. قال قد اوتیت سؤلك یا موسی، خداوند قبولش کرد با همراه موسی هارون فرستاد به سوی فرعون. اونجا قضیه همه ما شما میدونیم که یعنی تاریخ موسی علیه السلام و هارون با فرعون و فرعون چه خیلی بود. خلاصه کلام الله سبحانه و تعالی این بنی اسرائیل نجات داد از دست فرعون و فرعونها، لطف کرم مرحمت کرد که الله سبحانه و تعالی میفرماد و اذ نجینا بنی اسرائیل وجاوزنا بنی اسرائیل البحر فأتبعهم فرعون جنوده. یعنی الله سبحانه و تعالی سر انجام نجات داد بنی اسرائیل از فرعون، از اون دریا امور کردن. اما در پیش چشم بنی اسرائیل فرعون قدرتمندترین اون زمانش بود که هلاک نبودش کرد، اما اینا نجات داد از عذاب سختترین از بردگی و بندگی. اونجا که رفتن من خلاصه صحبت میکنم سرسری. اونجا رفتن از اون طرف دایره به سرزمین تی، یعنی این سرزمین قرآن تی یتیهون فی الارض میفهم، یعنی این سرزمین است که قریب ارض المقدس بیت المقدس هست، قریب همون نزدیکش است که اونجا رسیدن. الله سبحانه و تعالی برای این بنی اسرائیل فرض کرد که برای بار اول به فلسطین داخل شوند. خلاصه کلام حضرت موسی علیه السلام با این بنی اسرائیل جمع کرد، دعوت شد، تبلیغ شد، نصیحت شد که الله سبحانه و تعالی بسیار خوبی ها به سوی شما که دست میکند و خوبی های خداوند و نعمت های الله دست کم نگیرین و الله سبحانه و تعالی شما را دستور داده که تا داخل بیت المقدس شد، ارض المقدس شد، که در سوره مبارکه مائده الله سبحانه و تعالی آیت 62 اگر خطا نکنم از زبان پیغمبرش موسی علیه السلام صحبت میکنه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قال یا قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرین. موسی علیه السلام منو ترغیب کرد به سوی جهاد دعوت کرد و فرمود که الله سبحانه و تعالی امر دستور داد که شما داخل این ارض مقدس اما فلسطین است داخل شه با اونجا با قوم کفار که اینجا زندگی میکردن معقیله، اون قوم بودن که کافر بودن، بسیار زور تواندن، با قوت بودن، جنگجو بودن در اون سرزمین. ببینید الله سبحانه و تعالی اون سرزمین ارض مقدس نام میبرد، یعنی اون سرزمین مقدس است، پاک است، انبیا بسیار هستن اونجا. مفسرین درباره مقدس تفسیرات زیاد کردن. خلاصه اون زمینی پاک است که در اون زمان معاقله با لشکرش زندگی میکردن، مردم کافر ظالم بودن، شایسته اون سرزمین نداشتن. الله سبحانه و تعالی موسی علیه السلام دستور داد به بنی اسرائیل که جهاد کنن، اون قوم ظالم و فاسد از اون سر کنن، چون سرزمین اسلام و مسلمین است، نه سرزمین کافر ظالم و فاسق. چرا که امروز دعوا میکنن این سرزمین اسلام و مسلمین است، نه سرزمین کافر یهودی سانوسیس و نه سرزمین کافرای نصرانی است، سرزمین اسلام و مسلمین است. و موسی علیه السلام فرمود که ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرین. شما مقصد که قفا نزنید، از جهاد رو نگردونید که فتنقلبوا خاسرین، در این صورت شما زیانکار میشید، یعنی زیان دنیا و آخرت نصیب روزی شما میشود، گرفتار زیان دنیا و آخرت میشوید شما. اما خلاصه
قومش سرکشی کردن، گفتن نه ما نمی جنگیم. قالو نه ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتل انها هنا قائدون لا حول ولا قوه الا بالله. حضرت موسی علیه السلام از دست این بنی اسرائیل بسیار اذیت آزار دیده و چشیده بود، بسیار خسته شده بود. قومی سخت، قومی ناشکر، قومی ظالم. اون زمان که اینها مسلمان بودن، نعوذ بالله، در جواب موسی علیه السلام فرمودند که نه موسی، ما لن ندخلها ابدا، ما هرگز داخل اونجا نمیشیم. تا زمان اون قوم جابیر ظالم اونجا هستن ابدا گفتن، یعنی با تاکید ما ابدا اونجا داخل نمیشیم، هرگز داخل نمیشیم. نه حول ولا قوه الا بالله. ببینید با چی گفتن موسی علیه السلام؟ گفتن که فذهب انت و ربک فقاتلا. ای موسی تو با خدا و الله برو بجنگ با اون قوم، ما اینجا میشینیم منتظر میشیم تا شما پیروز شوین، بعد داخل میشین. اعوذ بالله. در حالی که دیره نگذشته بود که الله سبحانه و تعالی بنی اسرائیل از دست فرعونان که سالهای سال مدتی طولانی عذاب شما داد، با غلام بردگی کشته بود، سخت‌ترین شد، دیره نگذشته بود، حالا در این پره دریا هستند. سبحان الله. ببینید در اینجا در روایت شده از حدیث که امت محمدی رسول، ببین چه خیلی فرقیتش از زمین تا آسمان داره. زمانی که جنگ بدر رخ داد، پیش از جنگ بدر، غزوه بدر، اولین جهاد در اسلام در زمان پیغمبر اسلام است. پیغمبر ما علیه السلام مشورت میگرفت از اصحابش که چی فکر دارن، جنگ جای شوخی بازی نیست، یعنی جون میتی دیگر. بعد مشورت میکرد که شما در چی نظر، چی فکر داره، چی اندیشه ای اصحاب. سبحان الله. اصحاب پیغمبر خدا فهم دیدن که پیغمبر خدا دلش دور رفته است، که اصحاب خیلی بلند شده پیغمبر خدا والله گفت ما مثل بنی اسرائیل، مثل یهودی نیستیم که بگیم که برا خودت با خدا جنگ که ما اینجا منتظر میشه. والله چهار طرف جایی بگم جواد از طرف راستی تا از طرف چپی تا از پیش تا از قفل با دشمن حمله میکنیم. سعد عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میگه بعد از این سخن دیدیم که پیغمبر چهرهش خیلی شکوفت، خیلی خوش. الله سبحانه و تعالی برای امت اسلام میگه کنتم خیر امه، شما بهترین امت هستید، شما بهترین امت هستید. اما این نه یهود نه نصران، اما یهود قومی هستند که لعنت کرده شده هستند، غضب کرده شده هستند. خلاصه خیلی سخته. بعد حضرت موسی علیه السلام با درگاه الله دعا میکنه، مناجات میکنه که الله سبحانه و تعالی خود دیده است، من نمیتونم، من اختیار ندارم، فقط من خودم و هارون برادر ما با دو نفر ما چیکار میکنیم؟ الله سبحانه و تعالی با موسی علیه السلام میگه خاله اینها محرمة علیها. الله سبحانه و تعالی فرمود که فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس أن القوم الفاسقين. سر انجام این کفر ناشکری این بنی اسرائیل یهودیان، الله سبحانه و تعالی موسی علیه السلام فرمود که غمگین نشو، پریشان نشو، زیر نشو. من سرزمین مقدس فلسطین برای اینها حرام میگردم 40 سال که امروزه این اولاد و اجداد اینها نسل این بنی اسرائیل دعوا میکنن این سرزمین ما در وقتش مقصد که رو گردوندن، نرفتن جهاد کنن با اهل کفار ظالم اون زمان خودشو. موسی را رها کردن، گرفتن، بزدلی کردن، ناشکری کردن، کفران نعمت کردن، نعوذ بالله. امروز ببین چقدر دعوا میکنن که این سرزمین اسلام مسلمین است،
نه سرزمین یهودی صهیونیست کفارش. فإن محارمة عليهم 40 سنة يجتهون في الأرض. خلاصه سرانجام الله سبحانه و تعالی در مقابل این کردار فیادار این یهودی و بنی اسرائیل، الله سبحانه و تعالی اینها را در همون سرزمین 40 سال سرگردون و حیرانش گردون که مفسران میگن 40 سال همین بنی اسرائیل در همون سرزمین تیه، یعنی تیهون اینه که سرزمین به نام میگه که سرگردون، اون سرزمینی که اطراف بیت المقدس در مابین شام و مصر است. در اون سرزمین بیابان سرگردون شدن 40 سال. از سحری از صبح بلند میشدن که راه میرفتن حیرون سرگردون رو گم میکردن، اون طرف این طرف میرفتن، هیچ قرار نداشتن، هیچ یعنی که آسایش نداشتن، همه خیلی میرفتن هم میرفت. تصور کنید 40 سال یا سال 2 سال 40 سال در همونجا سرگردون و حیران شدن. خداوند مجازات دنیاییش داد در اونجا. هی میروان حرکت میهنت راه گم میشد، بود همونجا میرم سال 40 سال. این سخنی الله سبحانه و تعالی از در کلام پاکش میفهمه. ولی سزا و جزای عاقبتش اخرویش در جای خودش. خلاصه کلام بعد از حضرت هارون در همونجا در سرزمین تی گذشتن، از دنیا گذشتن. بعد از اون موسی علیه السلام از دنیا گذشت. بعد از موسی علیه السلام انا با کلانتری خداوند تبارک و تعالی انا سرزمین جهاد کردن در سرزمین فلسطین ارض مقدس را با انا دستور داد به پیغمبرش یوشع بن نون علیه السلام. اون داخل وارد شد. بعد از 40 سال که این بگم نسل تبدیل دیگه شدن، حکمت خداوند خودش میدونن که چون که اینا این قومی بودن که سال برده بودن، غلام بودن، خدمت میکردن، اینا عذاب میداشتن، نه که هیچ شجاعت و غیرت نداشتن که مثلا انسان شجاعت و غیرت و همت که مثلا به یک جای بلند نه به آبرو عزت برسونن، خدا خودش میدونن اینا نداشتن. بالاخره اینها بعد از 40 سال بعد از گذشتن حضرت هارون علیه السلام و موسی علیه السلام یوشع بن نون علیه السلام پیغمبر شد و کلانتر شد. و بعد از داخل شدن در اونجا در بیت المقدس یعنی خداوند من سرسری گفتم بعد از اون انا پیغمبر زیاد در میان بنی اسرائیل خداوند مبعوث کرد، فرستاد که الله سبحانه و تعالی بازم در سوره برکت میگه که انا اون قومی که اون بعد از من بعد موسی الم تر الى الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسی قالوا النبی بیاد به اون زمانی که بعد از موسی علیه السلام انا بنی اسرائیل پیغمبرشون گفتن که ای پیغمبر داغ خداوند یک ملک پادشاه بمیرن تا جهاد کنن با کفار. پیغمبرشون که آیا کاری نکنیم ما دعا کنیم خداوند ملک پادشاه کلانتر تعیین کنه اما شما بزدلی کنه رو بگردونه. خلاصه تاکید کردن نمیکنن، بازم اونجا خیانت کردن. بازم اون دوره گذشت. انا زمان داوود علیه السلام اونجا اومد جهاد کرد فلسطین. ده بعد از گذشتن این سلیمان علیه السلام اومد. خلاصه الله سبحانه و تعالی پیغمبر بسیار فرستاد در میان این بنی اسرائیل. تا اون زمانی که مرور زمان گذشت شد دولت امپراتور رومی اومدن تا اونجا رومیا یعنی که حکمرانی میکردن در زمان روم امپراتور روم. ده بعد از اون بنی اسرائیل یهودی‌ها از اونجا دیگر فرار کردن، از به هر طرف به هر گوشه کنار جهان سفر کردن، هجرت کردن رفتن. یک گروه از همونها در کتاباشون خونده بودن و عالماش گفته بودن که پیغمبر آخر زمان پیدا می شود. اون در اون شهر پیدا می شود، اون شهر پر درختان خیرما هستند، در مابین دو بیابان است. خلاصه همون صفت اوصاف مدینه منوره را خونده بودن، شنیده بودن. یک گروهش از همون یهودی‌ها سفر کردن به سوی مدینه منوره که اون زمان نامش به نام یثریب نام داشتن. اون گروه از سه تشکیل از سه قبایل یهودی‌ها تشکیل شده بودن که همون بنی قینقاع و بنی نذیر و بنی قریظه بودن که اینا منتظر اونجا رفتن با امید که پیغمبر آخر زمان
مبعوث میشوند و اون یهود با جمع میشن، دوباره میزنند، پیروز میشوند، غلبه میکنند در جنگ و بازم دولت کشور تأسیس میکنن و امید رفتن اونجا زندگی کردن تا اون زمانی که پیغمبر آخر زمان پیغمبر مسلم مبعوث شدن که الله سبحانه و تعالی در بیانش میفرماید که در این موضوع که ولما جاءهم کتاب من عند الله، زمانی که کتاب از جانب الله سبحانه و تعالی به سوی اینا اومدن، ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. الله سبحانه و تعالی میفرماید که یعنی که زمانی که مفهوم آیت کریمه است که من قرآن نازل کردم، قرآن کلام است که تأیید میکند کتابی که در نزد اینها است، تورات انجیل. قرآن ضد تورات انجیل است، بلکه تأیید میکند که در حالی که همین یهودی‌ها میدونستند، منتظر بودند، انتظار همین آخر زمان پیغمبر آخر زمان بودن، کتاب قرآن بودن، اما منتظر نبودن که از عرب پیدا میشود و فکر میکنن از بنی اسرائیل، از یهود مبعوث میشود. که الله سبحانه و تعالی فرمود كانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، در حالی که همین یهود پیش از نزول قرآن و آمدن حضرت محمد صلی الله علیه و با یهودی‌ها با کفار جنگ میکردن، همیشه تذکرش میگه که پیغمبر آخر زمان ما میان، ما با اونها با شما جنگ میکنیم، جهاد میکنیم و شما رو از بین میبریم. در همین خلاصه الله سبحانه و تعالی فرمود که فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، زمانی که قرآن و پیغمبر آمد شناختند، عمیق شناختند که این همون چیزی که ما سال منتظر بودیم و در کتابمون افسوس خوندم دیدم و علما ما همیشه میگفتن و همه ما منتظر بودیم، این همون است، هیچ شکی نداشتن در کلام الله، قرآن کریم و پیغمبر بودن پیغمبر ما رسول الله. کفروا بی، کفر ورزیدن، قبول نکردن، قرآن قبول نکردن، پیغمبر قبول نکردن. فلعنت الله علی الکافرین، خدا اینا لعنت کرد. همین بنی اسرائیل کفر کردن، خدا لعنت کرد، اما لعنت خدا فقط خاص و مختص این بنی اسرائیل، همه کافر هستند. که ابن اسحاق درباره سبب نزول این آیات میگه که از چند تن انصار صحبت میکنن که ما در مدینه منوره پیش از آمدن پیغمبر صلی الله علیه و آله، یعنی که عربا این از همانده دیگر قبیله عربا ما میدونستیم پیغمبر صلی الله علیه و آله خبر زیاد، معلومات زیاد داشتیم از دیگر قبایل عرب، چون که عرب یهود در کنار ما زندگی میکردن، همیشه به ما هر وقتی که با ما جنگ دیل میکردن ما را یادآوری میکردن پیغمبر ما آخر زمان میان، ما با شما اون یه جا میشیم، شما را از بین میبریم. خلاصه ما اطلاعات بسیار داشتیم. یعنی یهود دیگه با در کجای برای کدوم زمین برای با همسایه‌اش جا همیشه جنگ جدایی الله سبحانه و تعالی میفهم. خلاصه کلام میگه که ما بود پرست بودیم، اهل کتاب بودن، آخر نهایتا که وقتی پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله پیغمبری ما عرب قبول کردن و ما پوش کردن و کفر حسد ورزیدن، قبول نکردن. سبحان الله. وقت تمام شد. خلاصه کم بزنم تمام میکنم ان شاء الله. بنی قریظه یعنی که قوی ترین از سه قبایل یهود در مدینه منوره قوی ترین بودن، شجاع ترین بودن، با هنرمند بودن. احوال مدینه را پیش از پیغمبر سخت کردن، با مردم پول میدادن، ریبا بیشتر سخت‌تر میگرفتن، مابین مردم فتنه میاد، جنگ دعوت. حتی در زمان پیغمبر اسلام وقتی که به طرف از مکه مکرمه هجرت کردن به سوی مدینه منوره، اول کاری کرد پیمان نامه در مابین همه احزاب نویس، یهودی‌ها نویس پیمان نامه که مثلا ما با همدیگر نمی جنگیم، ضد همدیگر فساد نمیکنیم، مقصد که صلحانه همش خوب زندگی میکنیم. هر کس بر شما یهود اگر حمله کرد، شما را جنگ کرد، ما با کنار شما با اونها میجنگیم. همین برعکس اگر هر کس به ما حمله کرد جنگت، شما با کنار ما میستید، نه که بر علیه ما جنگ میکنید. خلاصه صلحنامه بسته بود.
که بنابراین دستایمون زندگی میکردن. اما این سه قبیله همش خیانت کردن، چون که این یهود خیانتگر هستند، خیانت کردن در طول تاریخ همیشه خیانت میکردن، پیمان می‌بستن، پیمان خیانت میکردن. اما بنو قینقاش زمان فتنه و جنگش غزوه شروع شد که بعد از جنگ بدر، از غزوه بدر شروع شد. اما بنو نظیرش غزوه بنی نظیرش بعد از احد شروع شد. اما بنی قرظه‌اش بعد از در زمان جنگ خندق شروع شد. خلاصه کلام بعد از اینکه از جنگ بدر الله سبحانه و تعالی پیروزی عظیم بزرگ نصیب پیغمبر ما و مسلمانان ما نصیب روزی میگرداند. این پیروزی و نصرت برای بنی قریظه با سخت‌تر، سنگین‌تر میشوند، با زیاد خیانت زیادتر میکنن، چون که میبینه که روز به روز اسلام منتشر میشه و قوی‌تر، دولت اسلامی استوارتر و قوی‌تر میشوند و منتشر میشوند و مسلمان با اوج قدرت میرسن، با ابروز. این برای یهود خیلی سخت میشن، شروع میشن با چی؟ با فتنه کردن مابین اوس و خزرج که این انصار مسلمان بودن، ایش با اوش جنگ میدوختن از پیغمبر خدا سلام همیشه حرکت میکرد این فتنه اینو از بین ببرد. خلاصه کلام که تا اون جایی که میاد که دیگه نمیشد، فتنه زیاد میشد. پیغمبر خدا سلام در بازار همین قینقا همین یهود جمع میکند و هشداریش میتید و نصیحتش موعظه‌اش میشنه که مبادا که بر یعنی عاقبت کار شما مثل همین قریش شود، چخیلی خداوند ما هلاک کرد، مبادا شما همین خیال شوین، شما با من اسلام بیار، شما چخیلی عمیق میدونید و شک هم ندارید. یعنی که تا حتی یهودی‌ها شک داشتن در فرزندی خودشون که شاید این فرزندی ما نباشد، شاید همسرمان یعنی چپ راست رفته باشد. اما در پیغمبر خدا پیغمبریش هیچ شکی نداشتن. خلاصه کلام پیغمبر ما شد فرمود که شما حقا میدونید پیغمبری خدا هستم، اسلام قبول کنید، نتیجه عاقبت و بعد تمام نشه مثل بنی قینقاع یهودی مثل مشرکین قریش. و یا در جواب گفتن که ای محمد نعوذ بالله، یعنی تو مغرور نشه با این غلبت، با اون کسانی که جنگ کرده که اصلا یعنی تاکتیک جنگی نداشتن، آماده نبودن، نمیدونستن، هیچ بی‌سواد بودن. اما وقتی با مایی که یعنی که یهودی‌ها روبرو و جنگ شد، خواهی دونست که یعنی با چی قوم، یعنی با چی گروه روبرو شده که در خواهی فهمید که در حیاتت با این خیل قوم روبرو نشده. پیغمبر خدا صبر استقامت کرد، یعنی که و چیز نکرد. وقتی که پیغمبر خدا صبر استقامت کرد، یهودی‌ها دیگر هوا گرفتن، شیرک شدن یا زیادتر فتنه کردن. در اونجا که تمام میکنم ان شاء الله برادران، نشون داد که وقت تمام شد. تا اونجا که یه روز یک از زنی مسلمان به بازار میرود، یک چیز میفروشه. این یهودی قینقاع یعنی که زرگر بودن، هنر داشتن، جایگاه خاصی داشتن. بعد از غلبت جایگاهش در جامعه از دست داده بودن، اهمیتش داده بودن. بازارش تنگ شد، از هر طرف احوالش سخت شد دیگر، اسلام بلند شد دیگر. خلاصه زنی مسلمان وقتی که میاد به بازار در مقابل یک مرد یعنی یهودی زرگر می‌نشینه، حجاب داره، عفت پاکدامن است. یهودی مکر حرکت میکنه، میگه که روشا بگیرم، نقاب داره. اینم اشاره است که زنهای یعنی مسلمان باید نقاب کنن. در زمان پیغمبر صلی الله علیه و آله نقاب داشتن. خب اصرار میکنه که نقاب تا گیر رو تا ببینم. من گفتم این زن مسلمان ایبا میکنه، سرکشی میکنه، نمیگفت مثلا کارت چیه با نقاب من و حجاب من. سر انجام یک یهودی از پیش دست این گپا رو میشنوه، میویه از قفا بخبر از قفا میگیره، یک گوشه رومال امین زن مسلمان در پیش میبنده. آخر نهایتا وقتی که بلند میشه زن مسلمان، چادرش از سرش یعنی که بعضی عوراتش نمایان میشه. یهودیان وقت میبینن مسخره میکنن، نعوذ بالله، در عرض ناموس این زن مسلمان مسخره میکنن، اما کسا میخندن. بعد این زن دیگر زورش میاد، فریاد میکنن، کمک طلب میکنه. یکی از اصحاب پیغمبر تو وقتی این منظره میبینه دیگر خشمگین میشه، حمله میکنه، اون یهودی رو میزنه، از میکشه، از بین میبره. و دیگر یهودی هم کسا این اصحاب پیغمبر رو میکشن. خلاصه کلام خیلی فتنه کردن، این خیلی خیانت کردن. انا با عهد پیمان، یعنی اولین کسی بودن که اینها خیانت با پیغمبر خدا، یعنی پیمان شکستن و خیانت کردن. اینا قوی دادن، در مابین اینا 700 یعنی جنگجو داشتن که مینو نزدن میگفتن که ما جنگجو دور هستیم. خلاصه پیغمبر خدا اصحابش انصار مهاجر جمع کرد، در پرچم اسلام
حمزه بن عبدالمطلب انا میبرداشت. خلاصه کلام که همه اومدن علیه چی پیغمبر خدا سلام پیمان با اینا شکست، چون که خیانت کردن، اینا گریختن، فرار کردن، جنگ نکردن، در قلاش داخل شدن، اونجا دیگه جنگ نکردن با پیغمبر خدا، باجا شدن. پیغمبر خدا سلام مدت زیاد اینها را گیر کرد، محاصره کرد. انا تو حتی بعضی روایات میگه 15 شبانه روز اینها را محاصره کردن، یگان تاش نتونستن که بیان بجنگن، گرده نکردن بجنگن. خلاصه الله سبحانه و تعالی ترس را در اینها دلهای اینا جاری کرد، ترسیدن. نهایتا خلاصه سر تسلیم شدن. عبدالله ابن ابی ابن سلول اومد در مبین پیغمبر خدا میخواست اینها را عذاب بدهند. اون در مبین درمده، انا شفاعت جوست پیغمبر خدا بسیار طلب کرد که انا اینا عذاب نتی، انا دوستان مولی من هستن. خلاصه بسیار طلب کرد. پیغمبر صلی الله علیه و روش طرف میگشت، این طرف این یهودی حرکت میکرد. خلاصه کلام که آخر نهایتا یعنی الله سبحانه پیغمبر صلی الله علیه و همین قبیله بین قینقاع از مدینه منوره اخراج طرد کرد، یعنی که به قول امروزه یعنی دیپارتات کرد از مدینه منوره. از اونجا رفتن طرف بلاد شام. بعد از این یعنی اکثر اینها در همونجا مردن، از بین رفتن. وقتم گذشت. ان شاء الله خداوند اگر نصیب کنه در آینده انا ادامهش میتیم ان شاء الله. یعنی این کسانی هستند که در طول تاریخ خیانت میکردن، پیمان ببستن، خیانت میکردن. میگم الله سبحانه و تعالی ما و شما را منع کردن که دوستی و یعنی تنشینه با یهود نسونو منع کردگی فایده ای ندارد. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.